هرکس مرون زدار بی وفایی قلب تو تباهی معلق بی فردا. من نشستم پشت عرابه مرگم، شلاقم از جنس آتیش، جاده ها پر از سرب از آهن اسبم. با درد که بی انتها شدیده، یه بیراه تو جاده ها رمیده بود. دستمو کردم تو سیاهی، فهمیدم مرز بین دیدن و بلعیدن پدیده رو. تا بوفالوها گذشتن از کنارم، این بیراه های پر از سنگ و لاخ شکستن استخون چرخ عرابه رو. اما ادامه میداد اسب آهنی، لخت لخت جون، هوای کدر، زرد زرد نور بعد مه، تنفس جرم، آبشار خون، روریه ی ترکیده ی زمین سرنگون. گذشتم تالار اول، بازار پرچما و کارزار و خطر و تباهی. خوک خوک و میدرید پوچ استخون مرده